واسه درست کردن کیک شکلاتی بیبی اول از همه باید سفیده و زرده 8 تخم مرغ رو از هم جدا کنیم. حتما هم حواسمون باشه که حتی یه ذره از زرده قاطی سفیده هامون نشه. بعدش شروع میکنیم به فرم دادن سفیده و با همزن هم میزنیم. یکم که هم زدیم نصف شکر یعنی 100 گرمش رو به سفیده هامون اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا فرم بگیرن. بیش از حد سفیده رو فرم ندین که باعث میشه کیکتون سفت بشه. وقتی اینجوری شد کافیه. تو مرحله بعدی باید زرده ها رو با همزن بزنیم تا کرمی و حجمدار بشن. یکم که زرده ها رو هم زدیم یه قاشق چایخوری وانیل بهش اضافه میکنیم و همچنان هم میزنیم. بعدش بقیه شکر رو اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم تا شکر حل بشه. حتما هم باید دور ظرف رو دورگیری کنیم تا بعدن کیکمون بوی تخم مرغ نده. حالا به زرده هامون 4 قاشق غذاخوری سرخالی آب ولرم اضافه میکنیم و مجدد هم میزنیم تا کامل با هم مخلوط بشن. تو مرحله بعدی به 170 گرم آردمون، 30 گرم پودر کاکائو و یه قاشق مرباخوری بیکینگ پودر اضافه میکنیم و با هم ترکیبشون میکنیم. حالا سفیدهای فرم گرفته رو همراه با آردمون طی 3 مرحله به زرده ها اضافه میکنیم و خیلی آروم و دورانی هم میزنیم. یادتونم باشه که آرد و بیکینگ پودر حتما باید الک بشن. دورانی هم زدن و آروم هم زدن هم توی پف کیک خیلی تاثیر داره. پس یادتون نره. حالا مایه کیک رو میریزیم داخل قالب 20 سانتی که از قبل داخلش کاغذ روغنی انداختیم. یه مقدار کمی از مایه کیک رو هم داخل یه قالب کوچیک‌تر میریزیم. این واسه کیک اصلیمون، اینم واسه پودر کیک. چند باری هم کیک ها رو میکوبیم روی میز کار تا هوای داخلش خارج بشه. بعد کیک ها رو میذاریم داخل فر از قبل گرم شده تا با دمای 180 درجه به مدت 45 دقیقه الی 1 ساعت بپزه. وقتی کیک هامون پختن و خنک شدن کیک کوچیکتر رو به چند تا تیکه تقسیم میکنیم و میذاریم توی هوای آزاد تا خشک بشه. اون یکی کیک رو هم میذاریم داخل کیسه و درشو خوب میبندیم و میذاریم داخل یخچال تا استراحت کنه. روز بعد کیک های خشک شده رو با دست یا خردکن خوردشون میکنیم جوری که کاملا پوچ بشن.
وقتی هم که کیک اصلی رو از یخچال در میاریم ممکنه روش یکم مرطوب و چسبناک باشه که بهتره قبل از برش زدن اونا رو جدا کنیم. حالا کیکمون رو به 3 قسمت برش میزنیم. اینم از بافت کیک. تو مرحله بعدی حدود 600 گرم خامه قنادی رو که از فریزر در آوردیم و مثل بستنی آب شده با همزن میزنیم تا خوب فرم بگیره. 4 الی 5 قاشق چایخوری پودر کاکائو رو هم روش الک میکنیم تا خاممون شکلاتی بشه. یادتون باشه که وقتی خامه کاملا فرم میگیره رنگش مات میشه و به اطراف پرت میشه. حالا یه تیکه از کیک رو میذاریم روی صفحه گردون و مقداری خامه فرم گرفته رو به کمک قیف میریزیم روش. بعدش هم با چاقو یا پالت صافش میکنیم. بعد دور کیک رو با خامه یه دیوار درست میکنیم. وسطش رو هم موز و گردوی خورد شده میریزیم. یکم خامه رو هم روی موز و گردوها میریزیم تا لایه بعدی بهتر بچسبه. مجدد لایه بعدی رو میذاریم. حتما هم چک میکنیم که لایه ها درست روی هم قرار گرفته باشن. بازم همون مراحل رو براش انجام میدیم. حالا لایه سوم کیک رو میذاریم و از خامه فرم گرفتمون میریزیم روش و با چاقو یا پالت صاف میکنیم. خامه‌های اضافی دور کیک رو هم با چاقو میکشیم دور کیک تا همه جای کیک با خامه پوشیده بشه. اگه دور کیک خامش کم بود میتونین خودتون بهش اضافه کنین. حالا کیک پودر شده رو میریزیم روی کیک و سعی میکنیم که همه جای کیک با پودر پوشیده بشه.
حتما هم با دست یکم پودر رو حرکت میدیم تا مرتب بشن و همه جای کیک رو بپوشونن. این هم از کیک بیبی خوشمزه ما که یه گزینه جذاب واسه تولدا و مهمونیاست.